دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. بیشترین شکایتی که من به واسطه رشته و کارم روانشناسی از مردم میشنوم و شاید شما هم نظیر این جملات آشنا رو از دوستان یا نزدیکانتون بشنوین، شاید هم خودتون این جملات رو ناخواسته تکرار بکنین. اینها هستن که به عنوان مثال: چرا من نمیتونم توی مدیتیشن فکرم رو متمرکز بکنم؟ چرا نمیتونم رفتارم رو عوض کنم؟ چرا نمیتونم اعتیاد رو کنار بذارم؟ چرا نمیتونم فلان خاطره بد رو فراموش کنم؟ چرا من اصلا نمیتونم خوشحال باشم؟ و چراهای دیگه. مغز ما یک ابزار بسیار پیچیده و قدرتمنده که به نسبت شرایط بیرونی زندگی ما مدام در حال تغییره. مغز ما توسط هر برنامه‌ای که بهش میدیم عمل میکنه. کاری به این نداره که اون برنامه چیه. هر دستوری که واردش بشه رو بلافاصله میپذیره، مثل یک کامپیوتر. یه پیانو رو در نظر بگیرین. دقیقاً مثل این میمونه که بتهوون پشت این پیانو بشینه یا کسی که از نوت و موسیقی و پیانو چیزی نمیدونه و این فرد پشت اون پیانو بشینه. بتهوون چطور میتونه از اون پیانو استفاده و آهنگ‌های خارق‌العاده‌ای بنوازه؟ ولی اون آدمی که پیانو بلد نیست چه صداهایی میتونه از همون پیانو خلق بکنه؟ تفاوت این دوتا آدم فقط در تکرار و تمرین مغزشونه. مغز مثل همین پیانو و افکار ما مثل همون بتهوون یا همون فردی هست که اصلا نمیدونه پیانو چیه. این عین همینه که شما میگین من نمیتونم فلان کارو بکنم و مغز خودتون رو متفاوت یا کم قابلیت بدونین. وقتی میگین من نمیتونم فکرم رو متمرکز بکنم، دیگه هیچ انتظاری از خودتون، مغزتون یا دیگری نداشته باشین که بتونین فکرتون رو کنترل بکنین، چون همون اول دستور ناتوان بودن رو به مغزتون دادین. بنابراین افکارتون کنترل نخواهند شد. تحقیقات نشون داده که کسانی که از دچار شدن به آلزایمر میترسن بیشتر مستعد دچار شدن به آلزایمر هستن. به عنوان مثال، هر بار کسی که یادش میره که مثلا سوئیچ ماشینش رو، کلید خونه‌ش رو یا کیف پولش رو کجا گذاشته و از این فراموشی‌های معمولی که برای هر کسی ممکنه پیش بیاد بیش از حد نگران بشه و میگه ببین من دارم آلزایمر میگیرم، مغزش از همون لحظه شروع میکنه به فراموش کردن بیشتر و این پروسه فراموشی رو تسریع میکنه، چون این دستور وارد مغز شده و سلولهای مغز هم دقیقاً از اون دستور اطاعت میکنن. پس زمانی که میخواین کاری رو انجام بدین یا میخواین برای زندگیتون برنامه ریزی بکنین یا عادتی رو ترک بکنین، لازمه که توی به کار بردن جمله هاتون خیلی دقت بکنین. وقتی که به فرزندتون میگین که مواظب باش نیفتی یا چایی رو فرش نریزی، مواظب باش تصادف نکنی، مبادا کار بی خود بکنی، شما دقیقاً دارین این دستور رو به مغز اون میدین که یعنی احتمال افتادن تو خیلی زیاده، فقط باید حواست باشه، یا احتمال تصادف تو زیاده، پس تا میتونی سعی کن که تصادف نکنی. احتمال اینکه کار بی خود بکنی زیاده، سعی کن کار بی خود نکنی. و دقیقاً هم تو بیشتر موارد میبینین که این حادثه ها اتفاق میافتن چون از قبل به طور ناخواسته شما این پالسه رو به مغز اون فرد فرستاده بودین. اگر هم هر زمانی تونستین عادت نامطلوبی رو توی یه پریود زمانی کنار بذارین ولی دوباره اون کار رو تکرار کردین، هیچ اشکالی نداره. باز هم دوباره امتحان کنید. دفعه بعد به ازای هر چند روزی که تونستین اون رفتار رو تحت کنترل بگیرین، به خودتون جایزه بدین، ولی سعی بکنید که رکورد دفعه قبل رو بشکنین. اینطوری زودتر موفق میشین اون عادت رو کنار بذارین. ای طرب ناکان ز مطرب التماس می کنید، سوی اشرت ها روید و میل بانگ نی کنید. شهسوار اسب شادی ها شوید ای مقبلان، اسب غم را در قدم های طرب ها پی کنید. زان می صافی ز خون وحدتش ای با خودان، عقل و هوش و عاقبت بینی همه لاشی کنید. نوبهاری هست با 100 رنگ گلزار و چمن، ترک سرد و خشک و ادباری ماه دی کنید. کشتگان خواهید دیدن سر بریده جوق جوق، ایها العشاق مرتدید اگر هی هی کنید. سوی چین است آن بت چینی که طالب گشته اید،
این چه عقل است این که هر دم قصد راه ری کنید. در خرابات بقا اندر سماع گوش جان، ترک تکرار حروف ابجد و حطی کنید. از شراب صرف باقی کاسه سر پر کنید. فرش عقل و عاقلی از بحر الله طی کنید. از صفات باخودی بیرون شوید ای عاشقان. خویشتن را محو دیدار جمال حی کنید. با شه تبریز شمس الدین خداوند شهان، جان فدا دارید و تن قربان ز بهر وی کنید. طربناکان یعنی ما انسان‌ها، یعنی خود شادی و خوشبختی و عشق. مطرب یعنی فضای شادی بخش زندگی که همین الان وجود داره، نه تو سالهای گذشته و رفته زندگیتونه و نه توی آیندهتون. میگه ای انسان‌ها، از زندگی و از این لحظه عشق و شادی رو طلب کن، خواهش کن، چون هیچ چیز توی زندگی با جنگ و خشم و ستیزه به دست نمیاد. وقتی از موضوعی توی زندگی دائم شکایت داریم و از اون رنج میبریم، یعنی اینکه این جریان بیرونی زندگی رو هنوز نتونستیم بپذیریم. وقتی تمام شرایط و ناراحتی ها و رنج های زندگی رو بپذیریم و بذاریم که همون رنج وارد فضای درون ما بشه و این رو قبول کنیم که بله، این درد توی زندگی من وجود داره، اگر بتونم عوضش میکنم و اگرم نه خب همینیه که هست. اون موقع میتونید به دنبال اون می یا همون آرامش و نیروی شادی بخش و خرد بخش زندگی باشین. در غیر این صورت هیچ وقت شادی در کار نخواهد بود، بلکه همون درد و رنج رو چندین بار عمیق‌تر و شدیدتر شما حس خواهید کرد. میگه به سمت شادی ها برین و ناامیدی هاتون رو رها بکنید و میل شنیدن صدای جادویی رو که در خودتون هست رو تقویت بکنید. اون در خیشتن شما وجود داره. اجازه بدین که زندگی صدای خیشتن وجودی درون شما رو که همون نی هست به صدا در بیار و بنوازه. سوار اسب شادی بشو، بتاز، از خودت بیا بیرون. اگه واقعا میخوای به معنای واقعی خوشبختی برسی و خوشبخت بشی، به اسب خسته غم و دلگیری و ناامیدی غذا نده، بذار بمیره. سوار اسب شادی بشو و چنان بتاز که این اسب غم پشت سر تو و تاختن تو ناپدید بشه. مولانا میگه این محیط سرد و خشک و بیرنگ و بیبرگ و بار من ذهن تو، این فضا رو ببین، توی این فضا فقط غم و رنج متولد میشه. بیا یه کاری کن که این فضای بیرنگ و سوزناک ذهن تو بگذره تا بهار بیاد و سرسبزی و شکوفایی و صدها رنگ و گرما وارد جریان ذهن تو و فضای درون تو بشه. وقتی میتونی بهار رو داشته باشی، چرا همچنان میخوای تو اون عزلت و سرما باقی بمونی؟ جوق یعنی دسته، گروه. میگه از اینی که ببینی دسته دسته، گروه منهای ذهنی خودت یا دیگران دارن میمیرن، اصلا ناراحت نباش، بلکه خوب تماشا کن و بخند. میگه مبادا برای از بین رفتن یا مردن این منهای دردمند و دروغی که همیشه به تو گفتن تو نمیتونی، تو لایق نیستی، تو خوب نیستی، تو تغییر نمیکنی، مبادا به خاطر اینا غمگین بشی و گریه بکنی، چون در این صورت تو مرتد خواهی بود. مرتد در اصطلاح دینی یعنی کسی که از دین برگشته، کسی که هستی و زندگی و واقعیت رو قبول نداره و خودش رو از دنیای واقعیت انداخته بیرون و درگیر توهمشه. قسمت بعد مولانا میگه اونی که عاشقش هستی و میخوای به دیدارش بری، اون چینیه، توی چین داره زندگی میکنه، باید به اون سمت بری، ولی ذهنت داره به اشتباه هر لحظه تو رو به طرف ری هدایت میکنه. یعنی دوتا مسیر کاملا متفاوت. میگه این چه عقلی داری که به جای اینکه زندگی تو رو راحت تر بکنه، حال تو بهتر بکنه، برعکس همش داره تو رو به بیراهه میندازه، برات داره دردسر ایجاد میکنه، داره تو رو دور خودت میچرخونه. اگه میخوای زندگیت بهتر بشه، شرایط تغییر بکنه، باید باوراتو عوض بکنی و شادی واقعی رو وارد زندگیت بکنی. به همسرت، به فرزندت، به فامیل، به کار، به پول، ناامیدی ها، خستگی ها و دلمردگی های زندگیت سعی نکن بچسبی و با اونها هم هویت بشی. بیا درون تو ببین،
سیستم ذهنتو عوض کن و خودتو جدای از کسایی که همیشه شاد و راضیان و به حقیقت رسیدن ندون. اون وقتی که تو به واقعیت میرسی، خرابات بقا یعنی فضای زندگی، لحظه زندگی، فضایی که شادی توش جریان داره. میگه توی آسمان عشق و عدم، توی این بزمگاه شادی، بیا از تکرار مکررات ذهن دست بکش. در اینجا منظور از ترک تکرار حروف ابجد و حتی، یعنی اون چیزایی که اصلا به درد تو نمیخورن، چون حروف ابجد و حتی برای یاد گرفتن قرآن به کار میرن. برای رسیدن به عشق و زندگی حقیقی و وصال باید ذهن و تکرار الفاظ، عادتها و واژه‌ها و باورهای کهنه و منفیت رو ترک بکنی. از ذهنت باید بیای بیرون و در پهنا و گستره عقل جانت به دیدار خدا بری. یعنی از صفات با خودی، یعنی خود ساختگی و دروغی که ساختی و همش داری تکرارش میکنی که چرا من اینقدر بدشانسم، چرا عمرم هدر رفت، چرا اینقدر من خسته و ناتوانم و خودت رو کمتر از هر کسی میبینی. این افکار دردسر سازن. از اینا دست بکش تا خود اصلیت و روح و صورت حی یا همون خدا یا زندگی رو ببینی. تو بیت آخرم میگه که برای پادشاه تبریز، یعنی شمس که سمبل عدم، آرامش و عشق مطلق و راستی و حقیقیه، باید جان و جسمتو فدا بکنی، باید فرم‌ها و باورهای ذهنیت رو فدا بکنی و از بین ببری. اون موقع است که تازه واقعا متولد میشی. تا وقتی که به نیروی خودتون و به لیاقتی که برای یک زندگی بهتر دارین 100% باور نداشته باشین و همش بخواین روش‌ها و باورها و رفتارهای قبلی رو تکرار بکنین، زندگی شما هیچ تغییری نخواهد کرد. تغییر دیگران سخته، ولی تغییر خودتون و پذیرش شرایط فعلی زندگیتون راحت تره. بعد از اونه که شادی در فضای درون شما هم جاری خواهد شد. عزیزانم، اوقاتتون خوش. تا هفته بعدی فقط شادی براتون آرزو میکنم و به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار.